اما اگر انجام دادی و دیدی لذت استفاده از اپل واچ چند برابر شده و داره خیلی بیشتر از قبل باتری نگه می‌داره، نامردی اگه برنگردی این ویدیو رو لایک بکنی و یه کامنت قلب سفید برام نذاری. داخل این ویدیو یه سری تنظیمات به یاد میدم که اپل واچ دو وارد یه لیگ دیگه می‌کنه. سلام دوستان، خیلی خوش اومدین به یه ویدیو دیگه. رفقا، تنظیماتی که داخل این ویدیو دارم بهتون یاد میدم رو اپل واچتون انجام بدید، میتونم بگم حالا به جرئت، حالا اغراق نمیخوام بکنم، اگر نگیم تا 3 برابر، حداقل تا 2 برابر قدرت حفظ باتری این دیوایس دوست داشتنی رو بالا میبره. مخصوصا اگر شما جز حالا اون خانم‌هایی هستی که دست ضعیف‌تری داری و رفتی سایز کوچیک اپل واچ تهیه کردی، میدونی که خیلی وقت‌ها شاید باتری شما تا شب هم دووم نیاره. به خاطر همین حالا خیلی از خانم‌ها میان سایز بزرگش رو تهیه میکنن، ولی خب بعضیا به خاطر حالا سایز مچ دستشون حالا ضعیف‌تره و اینا نمیتونن اون بزرگه، این قابلمه میشه رو دستشون، این مایتابه میشه. به خاطر همین اومدن سایز کوچیک‌تری گرفتن و خب حالا باتریه داره اذیتشون میکنه. با تنظیمی که داخل این ویدیو من بهتون یاد میدم، اگر سایز کوچیک اپل واچو داری، به جرئت بهت میگم که یه روز کامل رو با خیال راحت به جواب میده. اگر هم سایز بزرگش رو داری استفاده میکنی، دیگه بستگی حالا به استفادهت، حالا در طول ویدیو بیشتر توضیح میدم. 48 ساعت رو حداقل به جواب میده. یعنی برای خود من که الان با این تنظیماتی که انجام دادم 3 روز رو راحت دارم استفاده میکنم. میگم بستگی به نوع استفاده شما هم داره که جلوتر میگم بهت. این تنظیمات دوستان 2 بخش داره. یه سری از تنظیمات هستش که باید رو خود اپل واچمون انجام بشه که من اونو جداگانه از روی ساعتم فیلم برداری میکنم براتون میذارم. یه سری تنظیمات هستش که باید رو خود آیفون ما و اپ واچمون انجام بشه که بخش مهمتر تنظیمات ما دقیقاً همینا هستش. و اینم خدمتتون توضیح بدم. حالا طول ویدیو من تنظیماتی که دارم روش تاکید میکنم و دقت بکنید. یه سری از تنظیمات هستن که احتمال داره اون لذت روزانه شما، استفاده شما از اپل واچتون یه مقدار کاهش بده. چون من حالا نمیخوام تنظیماتی که بهتون یاد میدم بیاد از لذت اپل واچ شما چیزی کم بکنه. ما به هر حال اومدیم این دیوایس رو خریدیم، علاوه بر کاراییش ازش لذت هم ببریم دیگه. پس اون تنظیماتی که احتمال داره یه مقداری اون حالا لذت استفاده رو کم بکنه رو من جداگانه بهتون توضیح میدم. اونا رو میذارم به عهده خودتون که اگه دوست داشتید انجام بدید. اما اونایی که من تاکید میکنم که اینا رو حتما مثلا این کارو انجام بدید، این گزینه رو حتما خاموش بکنید و دقت بکنید که اونا تأثیری تو لذت استفاده از دیوایس شما در اصل نداره. من خب میرم اپ واچمو باز میکنم، اسکرین رکوردم هم روشن، خدمتتون توضیح بدم. ببینید این صفحه اول اپ واچمونه دیگه، همتون میشناسید. میریم پایین قسمت اپ، میریم توی اپ نویز. این قابلیت environmental sound measurements دوستان که الان رو دستگاه من هم خاموشه، پیشنهاد میکنم که حتما اینو خاموش بکنید. این قابلیت چیکار میکنه؟ اگر شما تو محیطای خیلی پر سر صدا داری کار میکنید، مثلا توی یه سری کارخونه‌ای که دستگاه مثلا خیلی بزرگ اونجا از سر صدا زیاده، این فقط اونجاها میتونه این قابلیت به کارتون بیاد که فکر میکنم شاید 99.99% افراد توی همچین شرایطی نباشن در طول روز. روشن بودنش مصرف باتری شما رو بالا میبره و یه سری پیغامای رو مخی هم بهتون میده. مثلا برای خودم دستم یه لحظه شیشه ماشین میرفت بیرون، این باد شدید میخورد به ساعتم بهم پیغام داد آقا اینجا سرصدا زیاده، در صورتی که حالا سرصدا زیاد نیستش. یا مثلا توی یه مهمونی هستی صدای موزیک خیلی بالاست، بهتون پیغام میده آقا اینجا ممکنه میزان صدا به گوش شما آسیب برسونه، ما نمیتونیم اونجا بریم صدای موزیک رو کم بکنیم که. پس این پیغاماش یه ذره بیخودی رو مخ هم هستش و میتونیم اینجا ما خاموشش بکنیم. این قابلیت خاموش. برمیگردیم عقب، دوباره تو قسمت اپ میایم پایین، قسمت ورک اوت. دوستان این قسمت خیلی مهمه، تنظیماتی که دارم بهتون میگم. اول من یه دور از بالا تا پایین میرم، شما همه چی رو مثل گوشی من تنظیم بکنید. 2-3 تاشم خدمتتون توضیح میدم که واجبه حتما در موردش اطلاعات داشته باشید. ببینید تنظیمات من به این شکله. اینا رو انجام بدید و مهمترین قسمت این تنظیماتمون این 3 تا گزینه هستش که قسمت ریمایندرز هستش. حالا من اینا رو روی ویدیو بهشون نمایش میدم. این 3 تا گزینه حتما باید خاموش بشه. حالا چیکار میکنه این 3 تا؟ من اینو واجبه که بدونید. دیدید مثلا دارید تو پاساژ راه میرید یا مثلا یه پیاده روی 5 دقیقه میرید تا سوپر سر کوچه‌تون بیاید، میبینید که رو ساعتتون پیغام میده که ورک اوت بیا ثبت کنیم، مثلا پیاده روی به جداگانه به عنوان یه ورزش ثبت بکنیم. این 3 تا که خاموش باشه این قابلیت خاموش میشه. یا مثلا دارید ورزش میکنید میاد وا میسید یه جا دیگه استراحت میخواین بکنید، بهتون پیغام میده که آقا بیا اند ورک کن، بیا اند ورک کن، مثلا پایان بده مثلا حالت ورک اوت تو. این حالت خودکاره که بیاد خودش تشخیص بده که شروع ورک اوت یا پایان ورک اوت رو با این خاموش کردن این 3 تا گزینه ما میایم غیر فعالش میکنیم. آقا ما نمیخوایم حالا مثلا داریم پیاده میریم تا سوپر سر کوچه این واسه ما ورزش ثبت بکنه، یا داریم تو پاساژ پیاده روی میکنیم نمیخوایم واسه ما بیاد ورک اوت ثبت بکنه.
تاثیر خاصی هم تو استفاده روزانه‌مون نداره. چرا؟ به خاطر اینکه خب اپل واچ ما داره به صورت خودکار تمام فعالیت روزانه ما رو ثبت میکنه. تعداد قدم‌ها، میزان حالا مسافت طی شده، کالری سوزونده شده، همین اینا داره ثبت میکنه. حالا نیاز نیست اون 5 دقیقه پیاده روی که ما داریم میریم تا سوپرمارکت و بیاد جداگانه واسه ما به عنوان یه ورزش ثبت بکنه. به همین خاطر شما میتونی این قابلیت رو خاموش بکنی و تاثیر بسزایی توی کاهش مصرف باتری داره. یعنی پیشنهاد میکنم که حتما این سه تا گزینه رو خاموش نگه دارید. ما خب هر موقع بخوایم یه ثانیه است دیگه ورک اوت اون رو استارت میکنیم. آقا ما میخوایم پیاده روی بکنیم، قسمت میخوایم جداگانه ثبت بشه، ورک اوت استارت. کاری نداره خود آدم بخواد اینو به صورت دستی کنترلش بکنه. یه مقدار میایم پایینتر، یه قابلیت دیگه اینجا هستش به عنوان دتکت جیم که این گزینه هستش که الان دستگاه من خاموشه. اینم من پیشنهاد میکنم حتما خاموش نگه دارید. قابلیتی هستش که شما اگر حالا تو باشگاه‌های خیلی پیشرفته که دستگاه خیلی پیشرفته تری دارن، اگر اونجاها میرید ورزش میکنید، بعضی از این دستگاه قابلیت این رو دارن که اپل واچتون رو بهشون نزدیک بکنید، کانکت میشه و خب میتونه اطلاعات دقیق تری از ورزش شما ثبت بکنه که خب ما تو ایران، حالا من خودم ندیدم، شما اگر باشگاهی میرید که اینقدر پیشرفته و خارجیه میتونی از این قابلیت استفاده بکنی. البته که خاموش کردنش این قابلیت رو کامل غیر فعال نمیکنه. شما وقتی بری از قسمت ورک اوتتون اون ورزش رو به صورت دستی بیاری و باز ساعتتو نزدیک بکنی، این کانکت میشه. این که خاموش میشه فقط به صورت اتوماتیکه، اون قسمت اتوماتیک رو غیر فعال میکنه که اگه حالا ساعت تو حالت عادی نزدیک کردی بس ممکنه نشه. آقا دیگه خیلی دیگه چیز دیگه نگم براتونه، خاموشش کنید بی خیال. و خدمتتون عرض کنم که این قسمت گزینه قابل توضیح دیگه نداره بغیر از این گزینه اول که لو پاور موده. اگر شما مثل من اهل مثلا ورزشایی هستید که ممکنه خیلی طولانی مدت باشه، مثل کوهنوردی، مثلا من صبح میرم شب برمیگردم، توی این ورزش ها میتونیم این قابلیت رو روشن بکنیم. خب ورک اوت ما رو ساعت ما اگه بخواد ساعت های طولانی وصل باشه و روشن باشه، مثلا 10 ساعت میخواد همینجور فعالیت شما رو ثبت بکنه، خب مصرف باتریش خیلی بالا میره. این قابلیت لو پاور مود اگر روشن بکنیم، میاد چیکار میکنه؟ هر بار که ما داریم از ورک اوت اون استفاده میکنیم، در واقع داریم ورزش خودمون رو ثبت میکنیم، میاد ساعتمون رو حالت لو پاور مود قرار میده که مصرف باتری بیاد پایین. این قابلیت که روشن میشه، یه سری از سنسورهای ساعت ما حساسیتشون پایین‌تر میاد و یه سری پارامترها رو ممکنه با خطای بالاتری ثبت کنه. من خیلی پیشنهادش نمی‌کنم که این قابلیت رو روشن بذارید. مثلا ما روشنش بکنیم این فعال میشه. اینطوری نیستش که هر چیزی که خاموشه فعاله. یه سری قابلیت‌ها باید خاموش باشه، یه سری قابلیت‌ها باید روشن باشه. اینا رو دقت بکنید. من اینو خاموش نگه داشتم که حالا توی ورک اوت هم خیلی نیاد حالا سنسورها رو ضعیف بکنه یا مثلا پارامترها رو دقیق ثبت نکنه. اما خب شما اگر خیلی حساسی و ورزش‌های طولانی مدت انجام میدی، میتونی این رو روشن بذاری که اپل واچ باتری بیشتری هم در اصل سیو بکنه. این یکی از اون گزینه‌هایی که گفتم میذارم به عهده خودتون، دوست داشتید میتونید اینو انجام بدید. فقط این گزینه لو پاور مود. تنظیم بعدی برمیگرده به در اصل قسمت سیری اپل واچ ما. ببینید دوستان، من الان میام دوباره توی اپ واچ، میام پایین، گزینه سیری رو میرم داخل. اگر شما از سیری خیلی استفاده نمی‌کنید، حالا رو ساعت من دارم تاکید می‌کنم، شاید یکی حالا از سیری خیلی استفاده بکنه ولی خب با آیفون بیشتر دارن استفاده می‌کنن دیگه. روی ساعت شاید اکثر افراد نیاز نداشته باشن. میتونیم این لیسن فور رو بریم داخل و کلا آفش بکنیم و اون دو تا گزینه پایینش هم آف بکنیم. اینم باز تو مصرف باتری شما تاثیر داره به شدت و من این تنظیم رو هم جزء تنظیماتی بهتون پیشنهاد میکنم که حتما انجامش بدید. خب میدونم که خیلی از سیری رو ساعت استفاده نمیکنن. اگر شما جزء اون درصدهای پایینی هستید که داری از سیری رو ساعت استفاده میکنی، میتونی این تنظیم رو انجام بدید. اما اگر استفاده نمیکنی، حتما بیا خاموشش کن. قابلیت بعدی رو برمیگردیم عقب، میریم تو قسمت قابلیت که همون تنظیمات دیگه. حالا من اشتباهی میگم قابلیت. تنظیم بعدی میریم وارد دیسپلی اند برایتنس میشیم. دوستان ببینید اون بالا این برایتنس ما 3 حالت داره: زیاد، متوسط و کم. من اپل واچ خودم گذاشتم روی حالت کم. این کم به این معنا نیستش که حالا نور ساعت من انقدر کم بشه که من نتونم بخونمش یا مثلا توی فضای باز زیر نور آفتاب مثلا صفحه ساعتم مشخص نباشه.
اپل واچ به این صورت عمل میکنه که وقتی شما این رو حالت کم هم که میذاری، باز میری مثلا تو آفتاب، تو فضای باز، این به صورت خودکار سنسور داره نور صفحه ساعت شما رو میبره بالا و شما هیچ مشکلی تو خوندن صفحه ساعتتون براتون پیش نمیاد. یعنی این کم بودن فکر نکنین جوریه که دیگه صفحه ساعتتون اصلا نمیبینید. الان مثلا مال من کمه، این نور صفحه ساعت منه کامل واضحه مشخصه، فقط تو جاهایی که مثلا تاریک زیر سقف هستید این نوره رو دیگه بیش از اندازه بالا نمیبره که چشتون رو بزنه، یه مقدار ملایم‌تره و خیلی تاثیر میذاره توی مصرف باتریتون و این جزء تنظیماتی هستش که من تاکید میکنم حتما روی کم بذاریدش. زیرش گزینه آلویز آنه که حالت آلویز آن دیسپلی که الان ساعت منم روشنه، یعنی ساعت من دیگه صفحه همیشه روشنه. اینو من خودم همیشه استفاده نمیکنم و تاثیر بسیار زیادی تو مصرف باتریتون داره و من پیشنهاد میکنم که اگر واجب نیست براتون حتما این گزینه رو خاموش بکنید و صفحه ساعتتون اجازه بدید خاموش باشه، هر موقع که دستتون رو میارید بالا روشن باشه. این دو تا تنظیماتی که الان خدمتتون عرض کردم جزء واجباته که اگر بخواید این حالت مصرف باتریتون خیلی بیاد پایین و دوامش بره بالا، این دو تا گزینه رو باید حتما انجام بدید. اون پایینتر یه گزینه‌ای داریم نوشته ویکان ریست ریز، یعنی اون گزینه اول، این گزینه که دارم نمایش میدم خدمتتون دقیقاً. این گزینه رو هم من پیشنهاد نمی‌کنم خاموش کنید. این اگر خاموش بشه چی میشه؟ دستتون میارید بالا، صفحه ساعتتون روشن نمیشه. بعد حتما بزنید رو صفحه یا یکی از این دکمه‌ها رو بزنید تا صفحتون روشن بشه. من اینو پیشنهاد نمی‌کنم، جز اون گزینه‌هایی که میذارم به عهده خودتون. درسته تو مصرف باتری تاثیر داره و مصرف رو پایین میاره. مثلا شما داری رانندگی می‌کنی، دستت رو فرمونه، هی این صفحه ساعتت ممکنه خودش روشن بشه. البته که تو این اپل واچ های جدیدتر و واچ او اس های جدید خیلی هوشمندتر شده و خیلی کمتر پیش میاد که خود به خود روشن بشه، اما خب تاثیر داره تو مصرف باتری. من پیشنهاد نمی‌کنم این گزینه رو خاموش بکنید، چون خب اون لذته که عرض کردم ابتدای ویدیو رو میاره پایین. آدم حالا ساعت اپل واچ خریدیم اینجوری می‌کنیم روشن شه دیگه، حالا اون یه ذره چند درصد باتری رو دیگه به اون لذته میتونیم ببخشیم. پس این گزینه‌ها روشن باشه، بهشون دست نمیزنیم. تنظیم بعدی مربوط میشه به قسمت همین صفحه اول واچ. میریم توی جنرال، میریم تو قسمت بک‌گراند اپ ریفرش. دوستان اینجا باید اپلیکیشن هایی که ما نیاز نداریم به صورت حالا بک‌گراند ساعتمون، یعنی زمانی که ساعت همینجوری تو دستمونه اون پشت مشتا نخواهیم خودش کار بکنه، میتونیم این اپلیکیشن ها رو خاموش بکنیم، یعنی اپلیکیشن هایی که واجب نیستن. حالا شما میتونید از روی همین صفحه گوشی من ساعت خودتون رو تنظیم بکنید. اگر اپلیکیشن خاص دیگه هم دارید که حالا رو دستگاه شما نصبه و نیاز ندارید که به صورت بک‌گراند در پشت صحنه بخواد مثلا حالا کاری انجام بده روی ساعتتون، میتونید اون رو خودتون اینجا خاموش بکنید. اونایی که من روشن گذاشتم حالا برای من لازمه که روشن باشه، اونایی هم که خاموش کردم نیازی نداشتم که این اپلیکیشن به صورت در اصل پشت صحنه بیاد واسه من کاری انجام بده در بک‌گراند ساعت من. این تنظیمات هم جزء تنظیمات مهمی هستش که اگر شما اپی نیاز ندارید حتما بک‌گراند ریفرشش رو میتونید خاموش بکنید و تو مصرف باتریتون تاثیر بسزایی داره. قابلیت بعدی تو همین صفحه اول واچتون شما میتونید به قسمت نوتیفیکیشنز، باز این پایین اینجا ببینید خب کلی اپلیکیشن هستش که در طول روز هی نوتیفیکیشن های بیخود به ما میده، هی ساعت ما رو میاریم بالا، این چیز مهمی نیست، میام دوباره هی ساعت، این خودش باتری مصرف میکنه، به شدت هم زیاد مصرف میکنه. اینجا دوستان تمام اپلیکیشن هایی که نیاز ندارید ازشون نوتیفیکیشن دریافت بکنید و خاموش بکنید. این دیگه حالا نمیگم بیاد از روی گوشی من انجام بدید، چون شما ممکنه یه سری اپلیکیشن ها داشته باشید که نوتیفیکیشناش برات مهم باشه، حالا یه سریش مهم نباشه. مثلا چون میدونم برای من نیازی نیست حالا من نوتیفیکیشن اسنپ هم حالا رو ساعتم ببینم، حالا بعداً رو گوشی میرم چکش میکنم. اینا رو من پیشنهاد میکنم که حتما خاموش نگه دارید که در اصل مصرف باتریتون رو خیلی میاره پایین. هر بار که این نوتیفیکیشن میاد هی شما ساعتتون میاری بالا صفحش روشن میشه، خب مصرف باتری تو اون لحظه بالا میبره و در طول روز اگر این اتفاق مثلا 100 مرتبه بیفته تا اینکه مثلا 20 مرتبه بیفته خیلی تاثیرگذاره و این جزء تنظیماتی هستش که باید حتما انجامش بدید. خب دوستان بریم سراغ تنظیماتی که روی ساعت باید انجام بدیم. اینجا ما دو تا تنظیم داریم که یکیش خیلی مهمه. اولش که خیلی مهمه مربوط میشه به وای فای ساعتمون که ما باید اینو حتما خاموش نگه داریم که اون نتیجه‌ای که من خدمتتون عرض کردم و بهش برسیم. اما خاموش کردن وای فای از کنترل سنتر، یعنی از همین قسمت، در اصل وای فای ما رو خاموش نمی‌کنه و میتونه ساعت ما به صورت خودکار دوباره به وای فای متصل بشه. بهترین روش اینه که بیایم اینجا داخل
ستینگ اپل واچمون و اینجا حالا صفحه اول ستینگ یکم بیایم پایین، گزینه وای فای بریم داخل. ببین از اونجا من خاموشش کردم. در واقع دیسکانکت میشه اینجا وقتی ما میزنیم، خاموش نمیشه به صورت کامل، ولی اینجا روشنه. از اینجا میایم ما اینو به صورت کامل خاموشش میکنیم تا دیگه به صورت خودکار به هیچ وای فای متصل نشه. حالا خاموش بودن این وای فای چه تاثیر منفی میذاره برای ما؟ برای زمانهایی که ساعت شما از موبایلتون دور هستش، یعنی آیفونتون اگه همیشه نزدیک خودتون نیست و تو محیطی هستین که اینترنت وای فای وجود داره، این ساعت میتونه برای یه سری سرویس های اینترنتی مثل آی مسیج یا ودر از این وای فای استفاده بکنه. ولی اگر آیفون شما اکثر مواقع نزدیکتون هست، یعنی ساعتتون در فاصله ای از آیفون قرار داره که میتونه به راحتی با گوشی ارتباط برقرار بکنه از طریق بلوتوث، خاموش بودن این وای فای هیچ اختلالی توی کارکرد ساعت شما ایجاد نمیکنه و تمام سرویس های اینترنتیتون با استفاده از اینترنت موبایل انجام میشه. برای تنظیم بعدی از اینجا میایم بیرون، میریم پایین یه مقدار، در قسمت پرایوسی اند سکیوریتی میریم داخل و لوکیشن سرویس. لوکیشن سرویس دوستان خب حتما میدونید دیگه، برای اپ ها و قسمت های مختلف جداگانه میتونید شما اینو تنظیم بکنید و لوکیشن حالا اون اپ رو به صورت جدا خاموشی یا روشن بکنید. اما به صورت کلی این لوکیشن سرویس جزء تنظیماتی نیستش که من پیشنهادش بدم داخل این ویدیو که بیایید حتما خاموشش بکنید، چون نتیجه دلخواهی که من مد نظرم هست با همین لوکیشن سرویس روشن بهش رسیدم و شما برای اینکه با اون نتیجه مطلوبی که من رسیدم برسید نیازی ندارید لوکیشن سرویس رو خاموش بکنید. اما اگر خاموش بکنید و اون اپ هایی که میخواد از لوکیشن سرویس شما استفاده بکنه رو در واقع این سرویسش رو بیخیال بشید، قاعدتا میتونه مصرف باتریتون رو حتی پایین‌تر هم بیاره و این در حد یه پیشنهاد داخل این ویدیو گفتم که داشته باشید. تنظیمات رو با هم دیگه دیدیم. برقمون هم قطع شده دوستان. اگر تغییر تو نور رو تصویری دارید مشاهده می‌کنید به خاطر قطعی برق، من از طرف اداره برق از شما عذرخواهی می‌کنم. برید این تنظیمات رو انجام بدید. اگر دیدید تغییری نکرد ساعتتون، اپل واچتون، بیا چه می‌دونم توف کن تو کامنت ها هستن. در این حد برید انجام بدید، قطعا تغییر میکنه. و از این تنظیمات هم نترسید، 4 تا گزینه است ما خاموش روشنش کردیم. اگر دیدی حال نمیکنی بعد یه هفته میتونی این گزینه‌ها رو برگردونی به حالت قبلش. اگر دیدی لذت اپل واچت کم شده که نمیشه، قطعا نمیشه، میتونی این تنظیمات رو برگردونی به حالت قبلش، هیچ اتفاق خاصی نمیفته. برید انجام بدید. اما اگر انجام دادی و دیدی لذت استفاده از اپل واچ چند برابر شده و داره خیلی بیشتر از قبل باتری نگه می‌داره، نامردی اگه برنگردی این ویدیو رو لایک بکنی و یه کامنت قلب سفید برام نذاری، هر رنگی دوست داشتی بذار. خیلی مخلصی. ارادت.